بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الحمد لله رب العالمین. ستایش خداوندی را سزاست که پروردگار جهانیان است. الرحمن الرحیم. بخشنده مهربان است. مالک یوم الدین. مالک روز سزا و جزاست. ایاک نعبد و ایاک نستعین. تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می طلبیم. اهدنا الصراط المستقیم. ما را به راه راست راهنمایی فرما. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. راه کسانی که بدانان نعمت داده ای، نه راه آنان که بر ایشان خشم گرفته ای، و نه راه گمراهان و سرگشتگان.